عزیزان محترم و قابل عزت، اگر امروز ما و شما حالات مردم را مشاهده کنیم، البته میبینیم که از هر طرف علیه دین اسلام صدای ناحق بلند میکنند و دین اسلام را طعن و تشنیع میکنند و دین اسلام را به نام دهشتگردی یاد میکنند. عزیزان محترم، بلکه چنین غلط فهمی اینها است. الله رب العزت در سوره آل عمران ارشاد می فرماید که واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. ای اهل ایمان، ای کسانانی که دعوای ایمان را بر خود دارید، واعتصموا بحبل الله، از ریسمان الله شما چنگ بزنید، ولا تفرقوا، و در میان خود تفریق بازی نه اندازید. و همچنان حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید انی ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنت رسوله صلی الله علیه و سلم. حدیث انس رضی الله عنه است، حدیث خادم رسول الله صلی الله علیه و سلم است. آن پیغمبر بزرگوار است و آن صحابه که خدمت آن را میکند مدت 10 سال می شود که خدمت نبی کریم صلی الله علیه و سلم را بر جا آورده است و می گوید که ما شتمنی قط و ما ضربنی قط، نه مرا داو دشنام داده است و نه من را لطکوب کرده است. می فرماید که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود انی ترکت فیکم امرین، یقینا من در میان شما دو چیز را گذاشته می روم، لن تضلوا بعدهما، هرگز بعد از آن شما گمراه نمی شوید، لیکن بر یک شرط که ما تمسکتم بهما، تا مادامی که شما بر آن چنگ بزنید، بر آن تمسک باشید. آن چی است؟ یکی کتاب الله است و دوم سنت و فرامین پیغمبر صلی الله علیه و سلم می بوده باشد. اما امروز حالات ما و شما چه شدگی است؟ بر کدام طرف روان و دوان هستیم؟ امروز قضاوت ما و شما، اما امروز قضاوت علما بر خلاف کتاب الله می شود، بر خلاف احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می شود. در دیگر حدیث می آید رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید اذا تبایعتم بالعینة و اخذتم اذناب البقر و ترکتم الجهاد سلط الله علیکم ذلا لا ینزعه حتی ترجعوا الى دینکم. هنگامی که شما در پشت حیوانات جاری و ساری شدین و مشغولیت شما بر کشت و زراعت شد و جهاد را گذاشتین، سلط الله علیکم ذلا، بر حذر بوده باشید، الله تبارک و تعالی بر بالای شما ذلت و خواری و پستی را مسلط می سازد که لا ینزعه حتی ترجعوا الی دینکم، که آن را دور کردن نمی توانید تا اینکه شما بر دین خود واپس نشوید. و آن دین چی است؟ و آن دین همی است که کتاب الله و سنت رسوله، یکی کتاب الله است و دوم سنت نبی کریم صلی الله علیه و سلم است. ما و شما کدام طرف روان هستیم؟ از کجا دین خود را می آموزیم؟ از کدام علما دین خود را می گیریم؟ نبی کریم صلی الله علیه و سلم می فرماید ان الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العلماء، که یقینا علم را از سینه های علما کش کرده نمی شود، خارج کرده نمی شود، ولكن ينتزع العلم بانتزاع العلماء حتى اذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فافتوا بغير علم فضلوا واضلوا. ولكن علم را قبض کرده می شود
و قبض کردن علما از روح دنیا، از کره زمین که از ختم کرده می شود و باقی می ماند عالمای جهال، عالمای نادان، عالمایی که قضاوت بر خلاف کتاب الله و سنت نبی کریم صلی الله علیه و سلم میکنند. فضلوا و اضلوا، خودشان گمراه هستند ولیکن همراه آن مردم ها را هم که است گمراه می سازند. عزیزان محترم، از اینها بر حذر باشیم، آگاه باشیم. الله تبارک و تعالی برای ما و شما حق قائم کردگی است، حق خود را قائم کردگی است و حق بندگان و حق ما و شما را هم که است قائم کردگی است. حق الله چی است؟ ان تعبد الله که ما و شما عبادت الله را کنیم، ولا تشرک به شیئا، و همراه الله کسی را شریک مقرر نسازیم. مشرک چی می باشد؟ مشرک مومن می باشد، چرا که آن می داند که الله چیست؟ بر حق است، لیکن همراه الله چی میکند؟ صرف یک نفر دیگر را شریک می سازد. در ملکیت الله یک کسی دیگر را شریک میکند و از این اعتبار که از دین اسلام آن خارج می شود. اما کافر که است بر الله تبارک و تعالی ایمان ندارد، ذات الله را انکار میکند، برای این خاطر که آن را کافر گفته می شود. در قرآن الله تبارک و تعالی می فرماید ولئن سألتهم، اگر شما از آن مشرکان سوال کنید که من خلق السماوات والارض، که آسمان ها را و زمین ها را کی پیدا کرده است؟ لیقولن الله، خامخا البته ضرور به ضرور میگویند که خلقهن الله، الله تبارک و تعالی آن را تخلیق کرده است. یعنی ذات الله را قبول دارند لیکن همراه او یک کسی دیگر را شریک میسازند. عزیزان محترم، از اینها آگاه باشیم، عقیده خود را، دین خود را، ایمان خود را درست بسازیم.